این روزا همه دنبال لباسای گرون و استایلیشن، ولی حقیقتش اینه که 90% پسرا همدیگر رو کپی میکنن. مد و کورکورانه دنبال میکنن، بعد تعجب میکنن چرا هنوز شیک و جذاب به نظر نمیرسن. چون ساده ترین مشکل رو دارن. حس لباس پوشیدنشون ضعیفه. ولی تو این ویدیو میخوام فقط با 4 قدم ساده نشونت بدم چطور بدون پول حروم کردن خیلی خوش استایل تر دیده بشی. بزن بریم. ساده بپوش. شیک بودن تو سادگیشه. اگه میخوای خوشتیپ، بالغ و مردونه دیده بشی، لباسای رنگ جیغ، طرح کارتونی، نوشته‌های شلخته و این چیزا رو بذار کنار. این چیزا تو رو بچگونه نشون میده. کل وایب مردونت رو نابود میکنه. به جاش برو سراغ لباسهای ساده، تمیز و مینیمال. یه تیشرت مشکی که خوب روی شونه‌هات بشینه 10 برابر جذابتر از یه هودی گشاد با طرح‌های عجیب غریبه. رنگ‌های همیشه برنده: مشکی، سفید، توسی، سرمه‌ای، کرم، سبز زیتونی. اینها هیچ وقت از مد نمیافتن و با همه چی ست میشن. یه نکته حرفه‌ای: اگه لباست بیش از حد شلوغه، آرومش کن. استایل خوب یعنی تو جذاب دیده شی، نه اینکه لباس‌ها بیشتر از خودت جلب توجه کنن. حتی لباس ساده هم اگه اندازه باشه لاکچری میشه. آستین‌ها رو یکم تا بزن، لباس رو درست بپوش و مطمئن شو شلوارت روی کفش خوب میشینه. 2. ساختن یک کمد لباس درست حسابی. میخوای خوش استایل شی؟ ازت برند نمیخوام، پول زیادم نمیخوام، فقط یک کمد درست بچین. قدم اول، بالاتنه. 2 تا تیشرت پایه، مشکی و سفید. یه پیراهن ساده، یه پیراهن 4 خونه. جفتشونم برای استایلای آزادن و نیمه رسمی. قدم دوم، پایین تنه. یه جین آبی تیره، یه جین مشکی. این دوتا با همه چی ست میشن. و اگه میخوای استایلت گرونتر و بروزتر دیده بشه، یه شلوار کره‌ای بگی خوش فرم بگیر. خیلی تر و تمیز رو تیشرت و پیراهن میشینه. قدم سوم، لایه‌گذاری. راز استایل حرفه‌ای. لایه‌گذاری استایلت رو از 0 میرسونه به 100. یه کاپشن چرم مشکی یا قهوه‌ای اعتماد به نفس خالصه. یه اوورکوت بلند مشکی، توسی یا سرمه‌ای یعنی استایل اولدمانی و شیک. قدم چهارم، کفش. فقط 2 جفت کافیه. یک کتونی سفید تمیز و بوت مشکی تر و تمیز. کفش چرک و خاکی کل استایلت رو نابود میکنه. قدم پنجم، اکسسوری. ساده اما خوش سلیقه. مثلا یه ساعت بند چرمی، یه دستبند ساده، یه کمربند چرم. همین جزئیات کوچیک کاری میکنه استایلت کاملتر دیده بشه. 3. فهمیدن ترکیب رنگ‌ها نصف مسیر استایله. رنگ میتونه یه استایل معمولی رو لاکچری نشون بده. رنگای همیشه جذاب، توسی و زغالی، سرمه‌ای، زرشکی و البته مشکی. مشکی روی هر آدمی میشینه و برای هر موقعیتی جواب میده. قانون طلایی: تو هر استایل بیشتر از 3 رنگ استفاده نکن. مثال: تیشرت سفید به علاوه جین آبی به علاوه کفش مشکی. تمام، تمیز، شیک، مردونه. اگه زیادی از رنگ‌ها استفاده کنی، کارتونی دیده میشی. میتونی تک رنگ هم بپوشی، مثلا شلوار توسی تیره به علاوه کت مشکی یا شلوار سرمه‌ای به علاوه پیراهن آبی روشن. این مدل‌ها تو رو بلندتر، هوشمندتر و شسته رفته نشان میده. 4. استایل خودتو پیدا کن، نه استایل بقیه رو. قبل اینکه لباس بخری، باید بفهمی کی هستی، چه وایبی داری. تو میتونی گرونترین آوتفیت رو بپوشی، ولی اگه با شخصیتت نخونه، مصنوعی دیده میشی. برو تو پینترست یا اینستا، هر استایلی که زد تو چشمت و گفتی این همونه، ذخیره کن. استریت ور، استاربوی یا ویکند وایب، اولدمانی شیک، مینیمال ساده. نگاه کن ببین تو کدوم گروهی. اگه استاربوی دوست داری، مشکی، نقره‌ای، چرم، بوت. اگه اولدمانی میخوای، رنگای خنثی، پیراهن داخل شلوار، شلوار آزاد. اگه استریت ویر میخوای، تیشرت اوورسایز، شلوار بگی، کتونی. وقتی استایل خودتو پیدا کنی، دیگه پولت رو روی لباسای بیخود هدر نمیدی. هر چی بخری بهت میاد، میچسبه، میشینه روی شخصیتت.
این یعنی اعتماد به نفس واقعی، نه فقط لباس خوشگل. پایان. اگه دوست داری یه ویدیوی کاملتر درباره استایل بسازم تو کامنت ها بگو. و اگه واقعاً میخوای شخصیتت رو ارتقا بدی، سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن.